بسیار خب. من میخوام مثل تحلیلگر یا کسایی که کار سیاسی میکنن صحبت نکنم. من بهت گفتم به عنوان یه شخص معمولی که میبینید توی اینستاگرام یا جاهای دیگه هستن، یه تحلیل سیاسی که میبینن زیرش نظراتشون رو میدن و بعضی وقتا ماهای آدمای معمولی که نظر میدیم از نظر کارشناس خیلی دقیق تره. چون من وقتی که شبکه‌های خبری مختلف رو نگاه میکنم، کارشناسایی که میان حرفا کلا تکراریه. توی یه دهه قبل، توی شاید مثلا 20 سال قبل، حرفا مرتب تکراریه و چیزی عوض نمیشه از وضعیت ایران، از اتفاقاتی که تو ایران میفته. چون از نظر من به عنوان یه فرد معمولی، از نظر من حمایت اگر از طرف غرب نباشه، هیچ وقت توی ایران اون حاکمانی که الان توی ایران هستن تا الان اصلا دووم نمی آوردن. خب قاعدتا باید یه همیشه بهت گفتم، اینم جزو اون بحثایی بوده که با هم کردیم، همیشه باید یه حمایتی باشه و اینو همه مردم میدونن. و توی اتفاقات مختلفی که توی ایران افتاد ثابت شد، مثل داستان جنبش سبز که 88 بود. خب حمایتی نشد و غربم از رژیم حاکم ایران حمایت کرد و اون خوابید. باز 10 سال بعدش 98 اتفاق افتاد و باز دوباره سکوت کردن. و توی تمام اینا اگر دقت بکنی، دموکرات‌های آمریکا نقش اساسی رو داشتن تو اینی که جمهوری اسلامی رو بتونن نگهش دارن، حالا به خاطر منافعی که هست، به خاطر اتفاقاتی که توی منطقه میفته. ولی ماها آدمای معمولی که توی شبکه‌های اجتماعی میریم تحلیل کارشناسا رو میبینیم، یا منی که مثلا چندین سال تو این زمینه دارم اخبار رو مطالعه میکنم و مثل آدمای دیگه‌ای که دارن میبینن، میلیون ها آدم دیگه‌ای که دارن شبکه‌های مختلف رو میبینن، سوالاتی پیش میاد و همیشه بهت گفتم این سوالات جوابی نیست، چون پشتش یه قدرت بزرگیه و انگار میخوان یه چیزی رو به شما تزریق کنن و شما باید اونو باورش بکنی و این دردناکه. حالا ابتدا باید برگردیم به نظر من نه به صورت خیلی عمیق، ولی برگردیم به زمانی که شاه بود و الان داریم میبینیم اتفاقاتی که میفته، همه دارن اونو صدا میزنن. چون حالا با مستنده و کلیپ هایی که بیرون اومده، همه دارن میبینن اون موقع ایران یه ایران دیگه بود. میخوام راجع به اونا صحبت کنم، اون زمانی که ایران رو پیشرفت بود. حالا تو هر زمینه‌ای محمد رضا پهلوی ایران رو وسعت داده بود، تو هر زمینه‌ای. یعنی شما کافیه یه سرچ خیلی کوچیک توی اینترنت بزنیم ببینیم ما تو هر زمینه، چه حقوق بشر، چه زمینه‌های دیگه، ما رو به پیشرفت بودیم. من هیچ وقت خاطر ندارم از مادر پدرمون بپرسیم اون زمان بد بود مثل این زمانی که هست، گرونی بود، فلان بود، نمیدونم اذیتتون میکردن، آزادی نبود. هیچ کسی، چه اون مؤمنه چه اون کسی که آزاد بود، هیچ وقت نمیگفت نه خیلی بد بود. من نشنیدم، قاعدتا خیلی از مردم هم از پدر مادراشون نشنیدن که همچین حرفی بزنن. خب حالا چه اتفاقی میفته زمانی که به نظر من با اون چیزایی که حالا مستندا و اون چیزایی که دیدیم، ما تو اون دوران نبودیم، ولی با اون چیزایی که داریم میبینیم و اسنادی که بیرون میاد و کافیه یه مطالعه خیلی ساده‌ای داشته باشیم روش، من اون روزم بهت گفتم مشخصه، همه چی مشخصه. اون زمان
ایران تو هر چیزی داشت پیشرفت میکرد. یعنی توی منطقه خب میشه گفت کشور اول بود. پیشرفت داشت به سمتی میرفت که پیشرفت صنعتی داشت به سمتی میرفت که جز شاید 5 کشور اول باشه و این خطر داشت برای کشورهای دیگه‌ای که روی خاورمیانه برنامه چندین ساله داشتن. خاورمیانه باید توی حالتی بمونه، نباید یک کشوری تو اونجا مثلا یهو نمایان بشه، وسعت پیدا بکنه و باید یه چند دهه‌ای نابودی رو میدیدن توی خاورمیانه. توسعه های زیادی بود، از حقوق زنها گرفته که الان همه درگیرشن. محمد رضا پهلوی به زنها حقوقی داد که قبلتر از اون اصلا نبود و دانشجوها رو میفرستاد مثلا به خارج از کشور. همون دانشجوهایی که فرستاد بعد اومدن گفتن که آزادی تو ایران نیست، شروع کردن حزب ساختن و کارهای مختلفی کردن که حالا یکی یکی بهش میپردازیم. ولی خب اول توسعه ها رو نگاه کنیم تو اون موقع. اصلا همین الان هم که وقتی نگاه میکنیم میبینیم چه چیزایی از قدیم ساخته شده و چه چیزایی تو رژیم کنونی ساخته شده اصلا قابل مقایسه نیستن. مثلا شما نمیتونید مقایسه بکنید شهرسازی که اون موقع شده با آپارتمان سازی یا شهرسازی که الان تو این دوره شده. مثل کاری که رئیس جمهور قبلی، حالا من اسم نمیارم چون شخصا خوشم نمیاد و صحبتایی که میکنم قاعدتا به خاطر آزادی بیان، اصل آزادی بیان و مسائل و نظریات شخصی، حالا ممکنه غلط هم باشه و اصراری رو اون ندارم، ولی دیده هایی که ما داریم، اون نگاهی که داریم نسبت به ایران کنونی، بیشتر حرف ما آدمای معمولی به واقعیت شبیه، نه غربی ها یا داخلی ها که با هم دیگه در ارتباطن و میخوان چیزی به خورد مردم بدن که اونا رو باور کنن. من همیشه بهت گفتم غربی ها حالا مخصوصا دموکرات های آمریکا همیشه مثل یه حالتی هن. توی دستشون نون رو میگیرن، توی دستشون انگار یه سرم وصل میکنن به رگ تو، خونتو میگیرن. یعنی تو نونی که دارن میخورن از اون ور خونت هم دارن میگیرن و تو میمونی که همیشه، حالا کسایی که رفتن کشورهای دیگه پناهنده شدن یا مهاجرت کردن رفتن کشورهای دیگه میگن واو اینجا چه به مردم اهمیت میدن. و قاعدتا غربی‌ها باید یه جا رو نابود کنن که به مردم خودشون اهمیت بدن. این یه چیز مشخصیه. ولی شما نمیتونی که یه سری امکانات بدی ولی از اون ور بزنی یه سری جاها رو نابود بکنی و بگی که خب این اصل دموکراسیه و اینا نمیخورن به هم. الان دیگه تو دوران قدیم نیست. یعنی اون سری هم بهت گفتم دوران قدیم نیست که مثلا حالا هر چی که اونا خواستن تزریق کنن، ما چون امکانات رسانه‌ای نبود، اطلاعات درست نبود، هر چیزی که اونا میخواستن تزریق کنن ما قبول میکردیم. حالا به قول معروف مزخرفات زیادی بود، از عکس کسی که تو ماه ببینن و چیزایی دیگه. هدف اعتقادات مردم بود، از اون طریق بیان و نابودی رو رقم بزنن، چه تو ایران چه تو افغانستان و این اتفاق هم افتاد. ولی خب آدم برمیگرده به زمان شاه اول ببینید چه کارهایی انجام شد. حالا جزئیاتش رو نمیخوایم چون ما تحلیلگر به قول معروف پولی شبکه‌های وابسته به دموکرات‌های آمریکا نیستیم یا شبکه‌هایی که وصلن به دولت‌های غربی. نه، ما آدمای معمولیم که میخوایم از اصل آزادی بیان استفاده کنیم و پرسشگر باشیم، ببینیم که جای سواله برا ما. اون کشوری که اونقدر در حال پیشرفت بود، همه راضی بودن، چجوری میشه که بیان بگن آزادی بیان اونجا نبود؟ خب کیا این حرفا رو زدن؟ از دید ما وقتی که الان داریم نگاه میکنیم، خب یه دوره از دوره یه رئیس جمهوری که خیلی مورد
تمسخر همه هم بود. ما بورسیه‌های نزدیک 20,000 تایی بود اگر اشتباه نکنم، آدما رو فرستادن آمریکا تو اون دوره به اسم بورسیه تحصیلی. و حالا این چیز آماری که پخش شده ممکنه بیشتر باشه ممکنه کمتر باشه، ولی تعداد زیادی رفتن کشورهای غربی. حالا هیچکی سوال نمیکنه اون تعداد زیاد کجا هستن و اونا دارن الان چه کاری انجام میدن. بحث آزادی بیانه. میگن تو دوره شاه آزادی نبود، ولی خب شاه خیلی‌ها رو فرستاد توی برنامهش بود که دانشجو بفرسته. دیدیم کلیپ‌های مختلفشو دیگه، اسناد موثقه، یعنی اسنادیه که کسی نمیتونه بگه که نه نیست همچین چیزی. دانشجوها رو فرستاد، خوابگاه براشون ساخت، همه کاری کرد که شما برین اونجا درس بخونین، علم اونا رو به قول معروف کسب بکنین، بیاین تو کشور خودتون و کشورتون رو بسازین. نه چیز بدی بود و این باعث میشد که ایران کلی پیشرفت بکنه. خب بعد از اونم داستان اینه که نفت شاه روی نفت میخواست تمرکز بکنه و ما صحبتاشو میدیدیم که تعیین کننده نفت ماییم، چون قدرت داشت از نظر نظامی یا هر چیز دیگه. و غربیا، انگلیس، آمریکا و زیر مجموعه اونا فرانسه، اینجور چیزا رو نمیخواستن. بعد می اومدن میگفتن که خب از چه درایی وارد چیم. من آدم غیر تحلیلگر، کسایی که فقط کلیپ ها رو دیدن و مثل آدمای معمولی که گفتم کامنت میذارن زیر تحلیلگرا و کامنت های خیلی پروپیمونی هم هست و صحبتاشون از تحلیلگره خیلی شاید 2-3 تا خط بالاتره. من برام جای سواله و پرسشه که چجوری میشه یه عده آدم برن خارج از کشور و چون شاه در اومد گفتش که من میخوام قیمت نفت رو تعیین بکنم، اونا از اونجا یهو شروع کردن به اعتراضات مختلف. کی اینا رو، پرسش اینجاست، کی اینا رو ساپورت کرد؟ آیا سازمان اطلاعاتی آمریکا بود، سازمان اطلاعاتی انگلیس یا فرانسه بود؟ خب پرسشه. یه عده آدم میرن خارج از کشور که تحصیل بکنن، ولی بعد که میبینن ایران داره قدرت میگیره میگن خب از کجا وارد بشیم و بتونیم کنترل بکنیم، چون از همون اول تصمیم نداشتن که انقلاب درست بکنن. اول میخواستن کنترل بکنن و تا یواش یواش تبدیلش کردن به انقلاب. خیلی جای تعجب داره. مثلا بعضی گزارش ها میاد بیرون که تو ایران گرونی بوده اون موقع، ولی خود شاه اومد توی تلویزیون گفت ما به دلیل اینی که حالا تعرفه ها رو مشخص کردیم برای نفت و اینا، خارجی ها هم برای ما تعرفه مشخص کردن. اون کلیپو دیدی حتما. خارجی ها هم برای ما روی حالا کالاهای مختلف تعرفه‌های سنگین گذاشتن، چندین برابر گذاشتن، حالا تو گندم گرفته تا چیزایی دیگه. خب این باعث میشه که گرونی بیاد تو اون کشور. حالا یه چیزی که می‌خریدی مثلا 3 تومن، حالا باید بخری 15 تومن. گرونی میاد تو اون کشور. همین کاری که الان پرزیدنت ترامپ داره انجام میده. میگه اگر این کاری که من میگم رو نکنین، تعرفه ها رو به شما اضافه میکنم. خب قاعدتا باعث گرونی تو اون کشور میشه، چون مواد اولیه است. پس اینجا نمیتونیم بگیم یه نگاه ساده نمیتونیم بگیم که شاه باعث این شد که مثلا گرونی بیاد. چجوری میشه یه کسی که داره ایران رو توسعه میده، چه تو نظامی چه حقوق بشری، تو هر چیزی، یهو بیاد مثلا گرونی رو بیاره یا کار خودش رو مثلا بیاد خراب بکنه؟ نه. من آدم ساده ای که دارم اخبار رو نگاه میکنم، برام سوال به وجود میاد چرا همچین اتفاقی میفته. و جوابش یه چیزه، نفت. وقتی که اینا بخوان قیمت نفت بالا ببرن، خب قاعدتا اونا هم میان تلافی میکنن.
میگن شما تعرفه ها رو بالا بردین، خب